به تهران میریم. آقای مهرداد کمانگر، برادر فرزاد کمانگر، به دلیل تعلماتی که قابل فهم هست با ما نیستن. همسر ایشون با ما هستن، خانم سرور فاتحی. سلام به شما و تسلیت به شما. سلام عرض میکنم، منم تسلیت میگم این زایه رو به همه وجدان های بیدار. خانم فاتحی، خدمت به ما و بینندگان ما بگید که خانواده کمانگر در چه شرایطی اطلاع پیدا کرد؟ آیا قبل از اجرای اعدام به شما خبر دادن؟ نه خیر، فکر کنم قانونن باید قبلا خبر میدادن، به وکیل ایشون و به خانواده ایشون باید خبر میدادن، ولی هیچ خبری ندادن. آخرین تماسی که با ما داشتن دیروز از ساعت 4 با مادرشون صحبت کردن، همین صحبت عادی بود، احوالپرسی، و چیزی نگفتن در مورد اینکه احتمال خطر چیزی وجود داره. و تماس هم که نداشتن، صبح زود که ما از خبرگزاری خبر گرفتیم، در حد این شایع دونستیم، ولی متاسفانه کم کم این واقعیت رو قبول کردیم. الان چه وضعیتی دارن مادر فرزاد، فرزاد کمانگر، برادرشون، شما، خانواده؟ وضعیت غیر قابل وصف جناب آقای چلنگی. خودتون میتونین تصور کنین که الان این خانواده میتونه چه حالی داشته باشه. ولی موضوع دیگه ای که هست، واقعا از دست دادن فرزاد در حد خانواده خارج شده، از حد خانواده خارج شده، یه مسئله ملی شده. مادرش تنها چیزی که الان میگه، میگه من خیالم از این راحته که یه گل شقایق دیگه به این سرزمین هدیه شد که این گل از خونه من رفته. این بار این جمله رو شما به کردی چطور میگید؟ همین جمله رو، همین جمله رو بله. گل سوره کش کشتم و خاکی ولاتتم، اگر کی پذره لمن، اگر قبولی که لمن. شما الان به تهران اومدید؟ بله، ما الان راهی تهران، این نزدیک تهران هستیم دیگه. الان که شب فردا ببینیم چی دستگیرمون میشه. برای چی به تهران میدید؟ میخواد چی دستگیرتون بشه؟ والا ما عزیزترین کسیمون اونجا از دست دادیم، کاری از دستمون نمیمون. ظاهرن ما که برای اجرای کارهای قانونی اونجا میریم، ولی خب دانشجوها که با ما تماس داشتن ظاهرن فردا دانشگاه تهران برنامه دارن و زندان اوین، دم در زندان اوین هم بازم برنامه دارن. یه سری هم گفتن در مجلس بهارستان اونجا برنامه دارن دیگه. من دقیقا نیستم در موضوع برنامه ریزیاشون، ولی خب الان ما راهی تهران هستیم تا فردا. غیر از شما آیا از کردستان کسان دیگه هم راهی تهران هستن؟ بله، کاروانای زیادی الان راهی شدن، چون فقط الان حدودا فکر کنم، من خبر دقیق ندارم، 4 نفر یا 5 نفر از بهترین فرزندان این سرزمین رو امروز از بین بردن. اصلا مردم ناخواسته نبخواسته ما خودشون راهی شدن. الان ما به عنوان خانواده همه راهی شدیم، مردم هم راهی هستن دنبال ما. به شما اطلاع دادن که جسد پیکر فرزاد، فرزاد کمانگر رو به شما خواهند سپرد یا خیر؟ چنانچه بسپرن به ما و یا به ما دست ندن، زیاد در اصل موضوع فرقی نخواهد داشت، چون فرزاد، اسم فرزاد در قلب این سرزمین تازه جای گرفته و جعفرهای فرزاد در روستاهایی که تدریس میکرد، دور افتاده ترین روستاهای کردستان، هنوز باقی مونده. دانش آموزان موضوع فرقی نخواهد داشت. دانش آموزان فرزاد امروز که هفته معلم بود، با دستگلهاشون دم در خونه فرزاد گلاشون رو به مادر فرزاد تقدیم کردن. تحمل کردن این واقعیت خیلی مشکل بوده برای ایشون، برای جمهوری اسلامی بسیار مشکل بوده. و اینها هم هیچ هدفی ندارن جناب فرنگی. همیشه چنین گفتن ایشون که کردستان تجزیه طلبه، ولی این بار خودشون خط قرمز رو کشیدن، خودشون نفس کشی کردن. امروز خیلی روشن 5 تا از بهترین فرزندان این سرزمین رو به مسخره آوردن. فرزاد چی؟ این با فرزاد بارها و بارها و
فرزاد بارها و بارها اقرار کرده بود به ایرانی بودن خودش، افتخار کرده بود به ایرانی بودن خودش. فرزاد عضویت هیچ حزبی رو نداشت. یک معلم بود، یک شاعر بود، یک نویسنده بود. امروز فرزاد بقیه معلمان هوشیار باشن، شاعران هوشیار باشن، نویسنده ها هوشیار باشن، امروز فرزاد بوده، فردا نوبت آنها خواهد بود. پس چرا گرفتن فرزاد؟ فرزاد فقط یک معلم بود، هیچ گناهی نداشت. قبول کردن یک واقعیت پاک به نام فرزاد برای اینان خیلی سخت بود. فرزاد کارنامه درخشانی داره در کردستان. فرزاد کارنامهش مشخصه. روستاهای کامیاران همه فرزاد میشناسن، شهرهای کردستان همه فرزاد میشناسن، همه به دامن مادر فرزاد سوگند میخوان که چنین فرزندی رو تربیت کرده. همه مادرای کردستان فرزنداشون رو به دامن مادر فرزاد خواهند سپرد که همچون فرزندی رو تربیت کرده، تحویل جامعه داده. حرف پیام و سخنش برای دانش آموزانش چه بود که اگر حرفه فرزاد فقط آزادگی، شرافت، مردانگی رو به دانش آموزانش آموخت. اگر یک فرزاد رو از بین بودن فکر نکنن که تموم شده. فرزاد تازه امروز برو خواهد شد. تمامی دانش آموزان فرزاد خواهند شد. در خدمت شما هستم. بله، سخنی اگر هست میشنم. سخن زیادی نیست. فرزاد فرزند این ملت بوده، نه فرزند ما. سپاسگزار هستیم خانم سرور فاتحی. با سپاس بسیار از شما که در این لحظاتی که قابل فهم هست تعلماتی که دارید با ما و بینندگان. بله، موفق باشین. سپاسگزارم.